اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. والمرسلات عرفا. سوگند به فرشتگانی که پی در پی فرستاده شدند. فالعاصفات عصفا. پس سوگند به فرشتگانی که همچون تند باد می روند. والناشرات نشرا. و سوگند به فرشتگانی که ابرها را پراکنده می کنند. فالفارقات فرقا. پس سوگند به فرشتگانی که جدا کننده حق از باطلند. فالملقیات ذکرا. و سوگند به فرشتگانی که وحی الهی را به پیامبران القا می کنند. عذرا او نذرا. برای اتمام حجت یا برای بیم و هشدار. انما توعدون لواقع. بیگمان آنچه به شما وعده داده می شود واقع خواهد شد. فاذا النجوم طمست. پس هنگامی که ستارگان تیره و محو شود. و اذا السماء فرجت. و هنگامی که آسمان شکافته شود. و اذا الجبال نصفت. و هنگامی که کوهها از جا کنده و پراکنده شود. و اذا الرسل اقتت. و هنگامی که پیامبران را جهت گواهی بر امتها وقت معین شود. لأی یوم اجلت. این امر برای چه روزی به تأخیر افتاده است؟ لیوم الفصل. برای روز جدایی و داوری. وما ادراک ما یوم الفصل. و تو چه دانی روز جدایی و داوری چیست؟ ویل یومئذ للمکذبین. در آن روز وای بر تکذیب کنندگان. الم نهلک الاولین. آیا ما پیشینیان مجرم را نابود نکردیم؟ ثم نتبعهم الاخرین. سپس دیگران را در پی آنها خواهیم آورد. كذلك نفعل بالمجرمین. این چنین با گناهکاران رفتار می‌کنیم. ویل یومئذ للمکذبین. در آن روز وای بر تکذیب کنندگان. الم نخلقكم من ماء مهین. آیا شما را از آبی پست و ناچیز نیافریدیم؟ فجعلناه فی قرار مکین. پس آن را در قرارگاهی محفوظ و استوار قرار دادیم. الى قدر معلوم. تا زمانی معین. فقدرنا فنعم القادرون. پس ما بر این کار توانا بودیم و چه نیک توانا و قدرتمند هستیم. ویل یومئذ للمکذبین. در آن روز وای بر تکذیب کنندگان. الم نجعل الارض کفاتا. آیا زمین را جایگاه تجمع مردم قرار ندادیم؟ احیاء و امواتا. هم در حال حیات و زندگیشان و هم مرگشان. وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. و در آن کوههای بسیار بلند و استوار قرار دادیم و آبی شیرین به شما نوشاندیم. ویل یومئذ للمکذبین. در آن روز وای بر تکذیب کنندگان. انطلقوا الى ما كنتم به تكذبون. به آنها گفته می شود
به سوی همان چیز بروید که پیوسته تکذیبش می کردید. انطلقوا الى ظل ذی 3 شعب بروید به سوی سایه دودهای آتش 3 شاخه، لا ظلیل ولا یغنی من اللهب نه سایه افکن و خنک است و نه از گرمی شعله‌های آتش جلوگیری می کند. انها ترمی بشرر كالقصر همانا جهنم شرارهایی چون کوشک پرتاب می کند، كأنه جمالة صفر گویی که آن شراره‌ها شتران زرد رنگ هستند. ویل یومئذ للمکذبین در آن روز وای بر تکذیب کنندگان. هذا یوم لا ینطقون این همان روزی است که سخن نمیگویند. ولا یؤذن لهم فیعتذرون و به آنها اجازه داده نمی شود تا عذرخواهی کنند. ویل یومئذ للمکذبین در آن روز وای بر تکذیب کنندگان. هذا یوم الفصل جمعناکم والاولین این همان روز جدایی و داوری است که شما و گذشتگان را گرد آوردیم. فَإِن كَانَ لَكُمْ كَيْدٌ فَكِيدُونِ پس اگر حیله و نیرنگی دارید آن را در حق من به کار گیرید. وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ در آن روز وای بر تکذیب کنندگان. إن المتقین فی ظلال وعیون به راستی که در آن روز پرهیزگاران در سایه ها و کنار چشمه ها قرار دارند. و فواکه مما یشتهون و میوه هایی که میل داشته باشند. کلوا واشربوا هنیئا بما کنتم تعملون به آنها گفته می شود گوارا بخورید و بنوشید به پاداش آنچه می کردید. إنا كذلك نجزي المحسنين ما این گونه نیکوکاران را پاداش می دهیم. ويل يومئذ للمكذبين در آن روز وای بر تکذیب کنندگان. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ای کافران، در این دنیا اندکی بخورید و بهره گیرید، زیرا شما گناهکار هستید. ويل يومئذ للمكذبين در آن روز وای بر تکذیب کنندگان. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ ارْكَعُوا لَا يَرْكَعُونَ و هنگامی که به آنها گفته شود نماز بگزارید و رکوع کنید، نماز نمیگزارند و رکوع نمی کنند. وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ در آن روز وای بر تکذیب کنندگان. فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ ای پیامبر، اگر این مردم به این قرآن ایمان نمی آورند، پس بعد از آن به کدام سخن ایمان می آورند؟